cold nights 난 너무 싫어 기다리기에는 너무 길어 줬던 내 사랑이 식어. بچه چیزایی که خریدم رو نگاه کنید. یکی این لاک هست با یکی این روژل، یکی این لاک هست با یکی این بالم لب کره کاستیکه مکس گرفتم. بعد اینطوریه بچه ها. بذاریم براتون بازش کنم. نگاش کنین. بعد اینطوریه، نگاه کنین رنگشو، اما خیلی پکیجش خیلی قشنگه. بعد دیگه این لاکم قشنگ بود، نگاه کنین. فکر کنم شماره 450 هستش. بعد رنگشم این رنگیه، ببینید بچه من بعد اینکه لباسامو دیگه پوشیدم و صورتمو شستم و ضد آفتاب و از صورتم تمیز کردم و اینجور چیزا، بعد از صبح قبلا واسه خودم نون سیری درست کرده بودم. اینا فکر کنم نونای فرانسوی یا نونای آمریکایی باشن، حالا نمیدونم. درست کرده بودم. بعد آره همونطور که میبینید 2 تا درست کردم. بعد اینجا چیپس دارم با انگور دیگه. گشنم بود گفتم اینا رو بخورم. بعد گفتم بعد اینکه الان با اینا هم فیلم میبینم هم اینا رو میخورم. بعد اینکه اینا رو خوردم فکر کنم ناخونم رو درست کنم. میخوام ناخونم رو درست کنم چون این هفته فکر کنم روز پنجشنبه شولفست یا صبح بخیر بچه. دیگه دیشب همونطور که بهتون گفتم امروز قراره برم مهمونی با خانواده. بعد الان ساعت 1:46 است. من رفتم همون اتاقمو تمیز کردم و جارو زدم و اینجور چیزا. بعد الان دارم ماکارونی گرم میکنم که برای صبحونه بخورم. بعدش قراره موهامو فشار بکشم و ناخونامو درست کنم. البته دیروز درست کردم، حس میکنم بعد اینکه همون رفتم ظرفا رو شستم خوب نشده. دیگه همراه من باشید. چون دیگه ماکارونی هم گرم شد. بعد من الان میخوام بخورمش دیگه. بچه هوام خیلی عالیه، نگاه کنید. بچه دیگه من حاضر شدم که بریم امروز بریم مهمونی. صبح شده دیگه، همونطور که دیدین رفتم همون موهامو خوش کردم و اینجور چیزا. همون لباسای دیروز رو پوشیدم چون حس میکردم برای مهمونی اوکیه دیگه. همین بچه کیفم هم این کیفه دیگه. امروز مهمونی دعوتیم، بعد فردام همینطور دعوتیم. کلا این آخر هفته خیلی قرار خفن گوشم. بعد فکر کنم مثلا امروز و ولاگ امروز رو میذارم، یعنی امروز رو میذارم اما فردا رو برای هفته بعد، یعنی یک شنبه هفته بعد براتون میذارم دیگه. سارا میخوای بیای؟ بچه خواهرم نمیخواد بیاد داخل ویدیو اما من آوتفیتشو بهتون نشون میدم. نشون بده کیفتو با چیزتو. نه اشتباه، کیف شبیه کیف منه بچه. آره دیگه بچه امروز قراره بریم مهمونی، فردام قرار بریم مهمونی. خیلی خوشحالم چون این آخر هفته خیلی آخر هفته خوبی بود به نظر من. جمعه هم که تعطیل بودیم دیگه. همراه من باشیم. بچه اینجا دیگه رسیدیم. 4 طبقه بود، راپلم داشت، آسانسور نداشت. خیلی خیلی سخت بود بچه بدون آسانسور. البته داخل آلمان خونه ها کلن تا 5 طبقه آسانسور اصلا نداره. اینجا هم که رسیده بودیم خیلی دستشون درد نکنه، پذیرایی کردن، آب میوه آورده بودن، چای آورده بودن و کلی چیزای دیگه.
بعد از اون دیگه من اینجا این درخت پرتقال یا نارنگی رو دیدم، خیلی خوشگل بود بچه، نمیدونم از کجا گرفته بودنش اما خیلی قشنگ بود. بعدش هم که دیگه آهنگ دارم میرم به تهران از یوتیوب رو دیدیم، آهنگش خیلی قشنگ بود، یادش بخیر، حداقل فکر کنم 10 سال پیش این آهنگو ساخته بود اندی، نه 9 سال پیش اینجا زده اون پایین. بعد دیگه آره بچه خیلی خوش گذشت، جاتون خالی دیگه. اینجا هم که دکور خونهشون بود، البته یه طرف از دکور خونهشون بود، اینجا کلا میز ناهارخوریشون بود و لامپ میز ناهارخوریشون. بعدش هم رفتیم داخل نتفلیکس و این فیلم رو دیدیم، فیلم ملکه اشک‌ها، یه فیلم کره‌ای هست، البته 100% همتون دیدین. بعد از این دیگه شام رسید، البته همه رو ما آماده کردیم اینجور چیزا دیگه. بعد کلی غذا بود اونجا، مثلا برای مثال بگم که 2 مدل برنج بود، یه قابلی با یه برنج سفید و خورشت قیمه یا همون خورشت گوشت. بعد دیگه بخوایم از درباره سالاد بگیم دیگه سبزیجات بود، سبزی، سالاد و چکنی بود دیگه. و بعدش هم که این گربه رو دیدین، گربه همین دوستمون بود که رفته بریم خونهشون، گربهش خیلی خیلی قشنگ بود بچه‌ها. البته متاسفانه این گربه رو فروختن و جاش یه گربه دیگه گرفتن. بچه دیگه ما خونه رسیم از مهمونی دیگه تموم شد، خونه رسیم. الان ساعت 2 نصف شب. سعیمونم آرومم صحبت کنم چون همه خواب هستن، یعنی همسایا دیگه. من صورتمو شستم، الان میخوام بخوابم، یعنی آمادم برای خواب دیگه. فکر کنم ولاگو تا اینجا میبندم. لطفا چنل منو لایک و کامنت و سابسکرایب کنین. امیدوارم تا اینجای ویدیو لذت کافی رو برده باشین دیگه. شبتون بخیر بچه ها، تا یه ولاگ دیگه و هفته دیگه. خدافظ.